دوستان سلام، وقتتون بخیر، خسته نباشید. مجید برکاتی هستم از خانه میکروتیک ایران. قصد دارم تو این فیلم آموزشی نحوه راه اندازی SSH تانل رو بر روی روتر OS یا سیستم عامل میکروتیک به شما آموزش بدم. همونطور که میدونید SSH یک پروتکلیه که من به واسطه اون میتونم به واسطه CLI یا رابط خط فرمان تجهیزات شبکه یا تجهیزاتی که SSH رو به نحوی پشتیبانی میکنن رو کانفیگ کنم، یعنی دستوری لاگین کنم روی تجهیزات و بتونم تنظیماتم رو روی تجهیزات انجام بدم. خب من به واسطه همین SSH هم میتونم یک تانل امنی رو برقرار کنم تا بتونم از یک کلاینت به سرورم دیتاهامو اینکریپت شده عبور بدم. یعنی علاوه بر این که من میتونم به واسطه پروتکل SSH تجهیزات خودم رو کانفیگ کنم، میتونم از این SSH برای ارتباطات بین نقطه هایی که مد نظرم هست برقرار کنم و ترافیک خودم رو عبور بدم. میخوام این راه اندازی SSH رو میخوایم روی تجهیزات میکروتیک با هم دیگه کار کنیم و ببینیم آیا میکروتیک قابلیت این رو داره که بتونه SSH تانل سرور باشه و من به عنوان یک کلاینت بهش متصل بشم یا نه. سناریو که قرار با هم دیگه کار کنیم، یک روتر OS میکروتیک من میارم بالا و از روی سیستم عامل ویندوز به عنوان کلاینت با نرم افزاری که حالا مد نظر هست ارتباط رو برقرار میکنیم و ترافیک رو داخل SSH تانل عبور میدیم. همونطور که میدونیم پروتکل SSH روی پورت 22 پروتکل TCP برای ما کار میکنه که قابل ویرایش روی روتر OS میکروتیک هست و من میتونم پورتش رو تغییر بدم و روی پورت خاص ارتباطات رو شکل بدم. نرم افزار SSH کلاینت برای کلیه دستگاه‌های اندپوینت و سیستم عامل‌های اندپوینت موجود هست که من حالا روی سیستم عامل اندروید iOS و روی سیستم عامل ویندوز با هم دیگه تست میکنیم. روی سیستم عامل اندروید iOS رو به شما معرفی میکنم که به واسطه چه برنامه‌ای ما میتونیم SSH کلاینت رو داشته باشیم و به روتر OS میکروتیک خودمون متصل بشیم. خب بریم توی بحث اجرا. من یک سیستم عامل میکروتیک نسخه x86 دارم، حالا میارم بالا برای اینکه بتونم راه اندازی کنم. اول وارد قسمت IP سرویسز میشم که ببینم آیا سرویس SSH من فعال، قابل دسترس یا خیر. همونطور که گفتم من میتونم به راحتی اینجا سرویس SSH خودم رو پورتش رو تغییر بدم و پیشنهاد میشه حتما این کار انجام بشه، چون اگه پورت دیفالت روی سیستم عامل میکروتیک شما فعال باشه، نه روی SSH، هر پورتی که حالا میکروتیک داره اون سرویس ارائه میده، پیشنهاد ما این که حتما تغییر کنه برای اینکه جلوگیری کنه از اتک ها و حملاتی که احتمال داره روی سیستم عامل شما به وجود بیاد. حالا به فرض مثال من پورت 555 رو برای SSH در نظر میگیرم. کار بعدی که باید انجام بدیم، من باید روی سیستم عامل میکروتیک قابلیت فورواردینگ SSH رو فعال کنم. به چه نحو؟ وارد قسمت IP SSH میشم و تو قسمت فورواردینگ حالت لوکال رو براش انتخاب میکنم. پس تغییر پورت پیشفرض SSH و فعال کردن حالت فورواردینگ اوکی میکنم. من الان SSH تانل رو روی میکروتیک راه اندازی کردم. برای اینکه کاربرها بتونن متصل بشن من نیاز دارم توی قسمت سیستم یوزر یه یوزر برای این تانلم انتخاب کنم. خب یوزری که قراره به واسطه اون اتصال برقرار کنه به SSH تانل من نیاز نیست دسترسی فول داشته باشه. دسترسی رید و SSH برای من کار رو انجام میده، یعنی فقط دسترسی رید، اونم از طریق پروتکل SSH. براش نام انتخاب میکنم رید SSH، یک گروه میسازم.
بعد تو قسمت یوزر یک یوزر میسازم، یوزر 1 پسورد 1 جزء گروه رید SSH باشه. اوکی میکنم. من الان یک یوزر ساختم، پورت SSH رو تغییر دادم و از قسمت IP SSH فورواردینگ SSH رو فعال کردم. حالا میریم برای تست. من اول بیام آدرس IP اینترنت خودم رو ببینم. خب این آدرس اینترنت ایران من هست. خب من از این سرویس دارم استفاده میکنم. حالا میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم به روتر OS میکروتیکمون یه تانل بزنیم و ترافیک رو از داخل این تانل عبور بدیم. نرم افزاری که توی ویندوز میتونه این کار رو برای من انجام بده نرم افزار بیتوایس هست. حالا بیتوایس SSH کلاینت نسخه‌ای که من دارم استفاده میکنم 9.26 میتونید دانلود کنید استفاده کنید. چند تا تنظیمات ریز داره که بهتون میگم. تو قسمت هاست خب قاعدتاً باید آدرس IP به همراه پورتی که تعریف کردیم رو انتخاب کنیم. من آدرس IP رو میزنم، پورت مد نظر رو میزنم، یوزر نیم و پسورد خودم رو اینجا وارد میکنم، یوزر 1 و پسورد 1. این نرم افزار چه کاری رو برای من انجام میده؟ این نرم افزار به واسطه سرویس SSH ارتباط برقرار میکنه با سرور من و در نهایت من تو قسمت سرویس این نرم افزار میام یک ساکس یا HTTP پروکسی رو فعال میکنم. یعنی بعد از اینکه اتصال SSH با سرور میکروتیک برقرار شد، این نرم افزار بتونه یک وب پروکسی رو داخل خودش راه اندازی کنه و در نهایت من به ویندوز خودم باید بگم برای ارتباط از اینترنت بیا از سرویس های این وب پروکسی استفاده کن. پس تو قسمت لاگین سرور به همراه پورت، یوزرنیم، پسورد و تو قسمت سرویسز تیک ساکس HTTP پروکسی فورواردینگ رو انتخاب میکنم. در نهایت دکمه لاگین رو میزنم. به هر نحوی اگه من بتونم با این پورت به این IP چه با نرم افزار پوتی چه با این نرم افزار بیتوایس ارتباط برقرار کنم که اینجا برای من نشون میده ارتباط من کامل شکل گرفته، یعنی این تانل برقرار میشه. بعد از اینکه تانل برقرار شد من نیاز دارم وارد تنظیمات پروکسی ویندوز بشم و تو قسمت پروکسی ویندوز بگم که برو از این آدرس IP و این پورت سرویس پروکسی رو دریافت کن که این آدرس IP لوپبک ویندوز یعنی خود همین سیستم میشه به همراه پورت 1080 که نرم افزار بیتوایس هم به صورت پیشفرض پورت 1080 رو برای من انتخاب کرد. تنظیمات رو وارد میکنم، دکمه سیو رو میزنم. حالا میام مجددا ریفرش میکنم. IP من باید IP سرور میکروتیک هم باشه. حالا یک سایت باز میکنم. خب سایت رو برای من باز کرد. من اینجا میتونم از اون سرویس های روترم استفاده کنم. پس من یک تانل برقرار کردم به واسطه روتر OS میکروتیک.